هو خير الأنبياء شاكيا فقد القرين، وله آيات قدس عند قرآن مبين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد. حضرت انس ابن مالک رضی الله عنه می فرمایند که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم را شنیدم که می فرمود هر کس که می خواهد رزق و روزیش زیاد گردد و عمرش طولانی شود باید که صله رحم داشته باشد. حدیث متفق علیه. معنی صله رحم رفتار نیک کردن با خویشاوندان و رفت و آمد کردن با آنهاست. بعضی مردم با خویشاوندان نزدیک مثل برادر و خواهر بدرفتاری می کنند، با آنها قهری می کنند، حتی زنازنی و کاردزنی می کنند. با پدر و مادر بدرفتاری می کنند که این نشانه آن است که این گونه مردم از تعلیمات پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم خیلی دور مانده اند. يوما إلى دار البقاء سنسمع. هي دارنا دار الرحيل وكلنا